اعتکاف. علما در کتاب‌های فقه و تزکیه نفس به اعتکاف اهتمام نموده که متضمن چندین عبادت در یک زمانی می شود که مسلمان خود را از دنیا و مشغولیت به اهلش گوشه‌گیر می سازد. و اعتکاف در نزد علمای لغت ملازمت بر چیزی و حبس نفس بر آن را گویند و نزد علمای شریعت ملازمت مسجد برای عبادت الله تعالی می باشد. و اعتکاف برای ما و کسانی پیش از ما نیز مشروع بوده است. الله متعال فرموده است: به ابراهیم و اسماعیل امر کردیم تا خانه مرا پاک سازند برای طواف کنندگان و اقامت کنندگان برای عبادت و نمازگزاران در حال رکوع و سجود. و به اعتکاف نشستن در هر وقت سنت است و بهترینش در دهه اخیر رمضان می باشد. از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت شده که فرمود: نبی اکرم صلی الله علیه و سلم در دهه اخیر رمضان به اعتکاف می نشستند تا زمانی که الله تعالی ایشان را متوفا گردانید. و برای اعتکاف نیت ضروری است تا در مسجدی جهت قربت و عبادت الله تعالی اقامت گزیند. مسجدی که در آن اعتکاف می نشینید باید که در آن جماعت برپا شود، پس در غیر از مسجد اعتکاف نیست، به دلیل فرموده الله متعال که فرمودند: و آمیزش با همسرانتان مکنید در حالی که شما در مساجد به اعتکاف نشسته اید. بقره 187. و نیز به دلیل عمل آن حضرت صلی الله علیه و سلم و نیز اعتکاف نشستن در مسجدی که جماعت برپا نشود مقتضی آن است که ترک جماعت شود در حالی که حضور جماعت بر وی واجب است، و یا اینکه مستلزم بیرون رفتن او در هر وقت می باشد که چنین چیزی با غرض اعتکاف مغایرت دارد. اما برای زن اعتکاف نشستن در هر مسجد درست است، چه در آن جماعت برپا شود و یا نه. این در حالی است که در اعتکاف نشستن فتنه‌ای نباشد و اگر فتنه‌ای باشد از اعتکافش جلوگیری می شود. و بهتر آن است که مسجدی که در آن اعتکاف می نشینند مسجد جامع باشد که نماز جمعه بخوانند، ولی برای اعتکاف نشستن چنین شرطی وجود ندارد. پاکی از حدث بزرگ نیز شرط است، بنابراین اعتکاف جنوب و زنان حائض و نفسا صحیح نیست به دلیل عدم جواز توقف آنها در مسجد. اعتکاف نشستن در هر روز و یا هر مدتی صحیح است، ولی بهتر آن است که مدت اعتکاف از یک شب و روز کمتر نباشد، زیرا که از نبی اکرم صلی الله علیه و سلم و یا از یکی از یارانش اعتکافی کمتر از این مدت روایت نشده است. و کسی که در دهه اخیر رمضان نیت اعتکاف نشستن را داشت، نماز فجر روز 21 را می‌خواند در مسجدی که نیت اعتکاف را کرده، پس از آن به اعتکاف می‌نشیند. از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت شده که فرمود: رسول الله صلی الله علیه و سلم در هر رمضان به اعتکاف می نشستند. وقتی نماز صبح را می خواندند به مکانی که اعتکاف نموده بودند داخل می شدند. و اعتکاف با غروب خورشید آخرین روز رمضان پایان می گیرد. بهتر است بیرون شدن از اعتکاف در بامداد روز عید باشد. از پیشینیان نیک امت چنین نقل شده است. و در اثنای اعتکاف بیرون رفتن از مسجد برای نیازمندی‌های ضروری جواز دارد، مانند خارج شدن برای غذا خوردن و نوشیدن اگر کسی نبود که برایش آن را بیاورد، و خارج شدن برای قضای حاجت به دلیل آنچه که از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت شده که فرمود: نبی اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که به اعتکاف بودند سرشان را به سوی من نزدیک می کردند و من آن را شانه می کردم و به خانه داخل نمی شدند مگر برای نیاز بشری. و همچنین سخن گفتن با مردم در موارد سودمند و پرسیدن از حال و احوالشان نیز جایز است، ولی خیلی صحبت کردن و پرحرفی شایسته نیست، زیرا با غرض اعتکاف منافات دارد. و از امور مباح بازدید اعتکاف کننده از برخی از اعضای خانواده و خویشاوندانش می باشد و بیرون رفتن از مکان اعتکاف برای وداع آنها. از ام المؤمنین صفیه بنت حیی رضی الله عنها روایت شده که فرمود: نبی اکرم صلی الله علیه و سلم در اعتکاف بودند
من شبانه به دیدار ایشان رفتم و با ایشان حرف زدم. پس از آن برخواستم که برگردم. با من برخواستند تا مرا برگرداندند. و هرگاه مسلمانی نیت اعتکاف روزهای معینی را کرد، بعد از آن اعتکافش را قطع نمود، قضای آن جواز دارد. زیرا که از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت شده که فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر اراده اعتکاف را می داشتند، نماز فجر را ادا نموده به مکان اعتکافشان وارد می شدند. رسول الله صلی الله علیه و سلم امر کردند تا خیمه پشمی را در دهه آخر رمضان برپا کنند که چنین کردند. زینب نیز امر کرد چادر پشمی وی را نیز برپا دارند که کردند و سایر همسران نبی اکرم صلی الله علیه و سلم نیز امر کردند تا چادرهای پشمی آنان نیز برپا شود که شد. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز فجر را ادا کردند، دیدند که خیمه های پشمی زدند. فرمودند نیکویی میخواهند. امر کردند خیمه ایشان را برکنند و اعتکاف در ماه رمضان را ترک نمودند. در دهه اول شوال به اعتکاف نشستند و در روایت دیگر دهه آخر شوال.